شانمسی خلقی ما بسیار عذاب جنگی برادر کشتید، بسیاریو گریزمون برنگشته با وطن، بسیارش تا حال پسی پنجرمون پشیمون با دستی خونالود. نکی بس جنگ عذاب در این وطن، نفسی آزاد کشم وطنم. زمینی ته زمان خور خاص خاک چنگ بد، زمینی ته زمان رنگی یک میدان جنگ بد. امری تیفلی گهواره برابری امری پیر بد، در گوشی تیفل صدای یلان صدای تیر بد. مردمت بخو نشید به در تیر زشید، جان بالا بامد بچوره مردمت گریزشید. روی دستی خود مردای برادری خود کشاندن، برای خود نباد بدی یا حالیات شاندن. وقتی که قوای سیمی بدخواه ماده کشید، وطن رنگی پلیگان شید چیکارا در دروشی ریختنی خونی هم وطن. کودکای به پدر عشقی به استی مادر، زنای گم کرده شوهر، میلیاردها و شربی اقتصادی پراکنده میلاد. دست دادم شاعر و علیم و آدمای به علم، تاجیگای وطن میگریخت پرتافته فرزند زن شب با آبی چشم استیده میدید احوالی وطن شه. نبود و جبی زمین کی آلوده خون نباشه، نبود یگان آدم کی ترس در درون نباشه. بماندن در این وطن اومدی زندمانی نبود، زنده کلمه میگرداند مرده ها ارمانی بود. مانندی سهراب و رستم جنگی فرزند پدر کش مورا با فیره دادنه. دی جنگ کدن خوش با محل چیگی مورا تقسیم کدن، قاتل کدن بندید کدن، کلابی و خرغنی و پامیری و غرمی کدن. وطن مانندی درختی خزان بود، برای شکفتنش اومد باوریم نبود. درخت کیرشه یو زمینی شورده دوید کیرمی درونی خودش خوردش میغلطید قریب. نکی 16 نویبر سالی 92 برشه تشنه ای درخت رسید آب رئیسی شورای یالی دل سوخته بری خلقش تهدیدی کشتن شنیده. نکی نترسیده مرگش مردم از سرجام بکد، ای سر دعوت بکد بیا تاجیک وطن خانه تی گفته حرف مزد. چقدر قین خطرناک بده او رفت افغانستان بحری جمعی تاجیکایی دوره تاجیکستان زخم بردار زیر سیلان بد. نکی نگشت ای رهش آباد کرد ای وطن دستی دعا در حقش امروز موت قدمی آزاد بزنیم شب و روز. کسی با اویله کسی با نقص دیده کسی با دوست الویدا صدای تیر سلام صدای خنده تیفراهی نفتونل شانه هایی بلند لیفت آبادی باغ گلزار مردمی صاحب کار دیگه نمی ترسه ای وطن تجارت کار. روز هزاری نون بده محازی دستر خانی پر نانی گرمی پخته با دستای مادری خود. انشالله ما دیگه جنگ نمی بینیم در وطن ما، خلقی ما رهنما دارد ما ملی رحمان. تا کی باشم برای میلتم، برای خلقم، برای دولتم خدمت میکنم.